دکتر لارنس چسکن استاد دانشگاه جانز هاپکینز مهمان برنامه در استودیوی مرکزی تلویزیون آشنا صدای آمریکا در واشنگتن دی سی هستند و با پرسش‌های شما بینندگان گرامی در مورد پاسخ می‌دهند. دکتر صاحب خوش آمدید به برنامه، تشکر از تشریف آوریتون. تشکر از اینکه مرا دعوت کردین. دکتر صاحب، وزن ایدئال چیست و چگونه یک شخص بفهمه که وزن من مناسب است و چاق و اضافه وزن نیستم؟ Healthy weight is defined. وزن صحیح به اساس آنچه برای بدن خوب است سنجش میشه. شمار از افراد فکر میکنند که وزنشان مناسب است و امرای زو خوش هستند، اما ممکن است که اونا بسیار زیاد اضافه وزن باشند. وزن مناسب و صحیح به حالتی گفته میشه که با خطرات کمتر بیماری های مرتبط با وزن زیاد مثل مرض شکر و امراض قلب و رگ ها توام باشند. چطور سنجش میشه دکتر صاحب امی که یک شخص سنجش بکنه که وزن ما ایدئال است؟ روش برای محاسبه شاخص کتله بدن وجود داره. بر اندازه که یک شخص قد بلند داشته باشه، به همون اندازه باید وزن بیشتر هم داشته باشه. فرمول برای سنجش کتله بدن وجود داره. به او طوری است که وزن به کیلوگرام تقسیم مربع قد به متر میشه. اگر حاصل تقسیم 18 تا 25 باشه، وزن نرمال و طبیعی است. اگر کمتر از 18 باشه، وزن کم، و اگر بلندتر از 25 باشه، وزن اضافه است. تشکر. دکتر صاحب، بیندای من پرسشای داره در این مورد. بین که پرسشای بیندای ما رو بگیریم. نام من شمشاد است. گفته می شود که از طرف شب نباید غذای قوی خورده شود. پس چه زمان می توان غذای قوی را خورد و چرا؟ قوت غذا به مقدار مصرف او ربط داره. عموما غذای قوی به غذاهای حاوی مقدار چربی زیاد یا غذایی که در روغن بریان میشه اطلاق میشه. عموما این غذا سی نیست، زیرا حاوی مقدار زیاد کالوری بوده و سبب افزایش وزن میشه. اما اگر قوی ترین و پر انرژی ترین غذا حتی از طرف شب به مقدار کم مصرف شود، هیچ مشکلی نداره و میتونه مصرف شود. Can fit in, it can be used. ولی چطور فهمیده شود دکتر صاحب که غذا متوازن است و توازن غذایی هدف از اینجا که گفته میشه غذای قوی غذایی است که حاوی مقدار زیاد کالوری و عناصر باشه؟ این یک نکته بسیار مهم است. با وجود مصرف قوی ترین غذا، باید تنوع غذایی در نظر گرفته شود. باید امرای غذای قوی مقدار زیادی از غذای دارای انرژی متوسط و انرژی کم مصرف شود، مثل حبوبات، غلجات، سبزیجات و میوه ها، تا نیازمندی وجود به ویتامین، منرال، فایبر و سایر عناصر غذایی مرفوع بسازه. نیازمندی انسان به انرژی در طول روز به ویژه ساعت صبح بیشتر است، زیرا فرد فعالیت فیزیکی داشته می باشه. برخلاف هنگام شب استراحت به انرژی زیاد نیاز نیست، و اگر از طرف شب مقدار زیاد غذایی حاوی کالوری گرفته شود، انرژی اضافی او به گونه چربی در بدن ذخیره می شود. تشکر. چگونه فرد میتونه که مقدار کافی مواد غذایی را مصرف بکنه بدون از اینکه چاق شود؟ اگر بیش از ضرورت انرژی بدن ما غذا صرف کنیم، کالوری اضافی او ذخیره میشه. بدن انسان بسیار صرفه‌جوی است و نمیمانه که انرژی ضایع شود و او را به گونه چربی نگاه میکنه. برای جلوگیری از ذخیره شدن انرژی در بدن که مفید نیست، باید شخص به اندازه نیازمندی خود به انرژی غذا بخوره. تشکر. دکتر صاحب، پرسشی بیننده بعدی ما را میگیریم. نام من عمر است. سلام به بینندگان برنامه با علی سینا و دکتر برنامه. یک شخص چگونه می تواند چربی های بدن خود را از بین ببرد؟ Very good question. سوال بسیار خوب است. واحد سنجش کالوری یا انرژی غذا حرارت است که پس از جذب و مصرف غذا در بدن تولید میشه. سوختن مواد غذایی سبب تولید انرژی میشه که با وسیله او بدن ما فعالیت میکنه. هر پوند وزن بدن میتونه 3500 کالوری انرژی تولید کنه. پس اگر یک شخص میخواد که در جریان یک هفته یک پوند وزن ببازه، باید روزانه 500 کالوری کمتر از حد مورد نیاز خود انرژی دریافت کنه. بسیار جالب بود دکتر صاحب. بازم ببینم که بینندگان بعدی ما چه پرسشی دارن. نام من رامین است. آیا کنترل خوراک و رژیم گرفتن به تنهایی برای کم کردن وزن کافی است، یا اینکه شخص باید فعالیت‌های فیزیکی هم داشته باشد؟
There's two sides to what they call the energy balance equation. محاسبه انرژی در بدن به اساس دو نکته صورت میگیره. یکی که چی مقدار غذا صرف میکنیم و دیگه ای که چی مقدار او را مصرف میکنیم. برای مصرف برخی انرژیایی که ما دریافت میکنیم ضرور نیست که حتما فعالیت سنگین فیزیکی داشته باشیم. حتی در انگام خواب و استراحت هم بدن انرژی مصرف میکنه. اما چیزی که بسیار مهم است مصرف یا دریافت انرژی میباشه که نتانیم او را به سادگی به مصرف برسانیم. نمیخوایم بگویم که فعالیت فیزیکی مهم نیست. اهمیت فعالیت فیزیکی به سطح عمومی سلامتی قلب و رگ‌ها بیشتر از تاثیر او به وزن بدن است. تشکر. دکتر صاحب، بعضی افراد لاغر هستن و در آرزوی چاق شدن میباشه. چگونه یک فرد میتونه با روش سالم بدون از اینکه کدام مشکل صحی را قسمی که شما گفتین در آغاز برنامه به بار بره وزن بگیره و وزن سالم داشته باشه، یعنی از لاغری جلوگیری کنه؟ برای که یک فرد یک پاوند وزن بگیره در یک هفته باید 3500 کالوری بیش از حد مورد نیاز خود انرژی دریافت کنه. مثلا اگر روزانه 2500 کالوری انرژی نیاز داشته باشه باید روز 2500 کالوری انرژی بگیره تا به این ترتیب در جریان یک هفته یک پاوند وزن بگیره. And then you would gain 1 pound per week. دکتر صاحب، به عنوان سوال اخیر، مهمتر از همه عادات و آداب غذا خوردن است. یک فرد چند مرتبه در روز و به چه ترتیبی باید غذا بخوره؟ Someone who is eating too much, they must be eating many. افراد پرخور چندین بار در روز غذا صرف میکنند، اما اکثر کسانی که وزن اضافی می داشته باشند روزانه دفعات معدود اما با پیمانه زیاد غذا میخورند. بهتری است که به عوض یک وقت غذای زیاد مکلف چندین بار مقادیر کم غذا صرف شود. تشکر دکتر صاحب، ممنون شما. تشکر از تشریف آوردن به برنامه. خوش شدم. تشکر از دعوتتان.